خوشمزه است. پس بریم سراغش. خب اول از همه یه لیوان بادوم درختی رو میریزم توی کاسه، روش یه مقدار آب داغ میریزم و میذارم 2-3 ساعت خیس بخوره. بعدش آب کششون میکنم و یه آب سرد میگیرم روشون و پوستشون رو میگیرم. بعد که پوستشون رو کندم روی یه پارچه تمیز پهنشون میکنم و میذارم شب تا صبح خشک بشن. وقتی کامل خشک شدن میریزمشون توی بلندر. این بادوما اصلا نباید رطوبت داشته باشن. تقریبا 3/4 لیوان پودر قند رو بهش اضافه میکنم. کم کم پالس میزنم تا بادوممون کاملا پودر بشه. حواستون باشه که کم کم پالس بزنیم چون اصلا نمیخوایم که بادوممون روغن بندازه. یه بار خاموشش میکنم و با قاشق کامل زیر و روش میکنم که ته ظرفم پودر قند یا بادوم خوب شده نمونه و همه موادم کامل پودر بشه و خوب قاطی بشه. همینطوری که میبینین کاملا پودر شده. من اصلا زبری بادومو تو دستم احساس نمیکنم. من میخوام شیرینیامو با چند طعم مختلف درست کنم. گلاب و زعفرونی و میوه‌ای. از همین الان موادمو جدا میکنم. من عاشق طعم زعفرونیشم. واسه همین نصف بیشتر موادمو زعفرونی درست میکنم. کل این مواد حدود 4.5 قاشق غذاخوری مایعات میخواد، یعنی آب یا گلاب. حالا شما نسبت به موادی که جدا میکنین آب یا گلاب بریزین. فقط حواستون باشه آب یا گلابو کم کم بهش اضافه کنین. مثلا نصف قاشق بهش اضافه کنین. اول فکر میکنین که این مقدار مایعات خیلی کمه برای خمیر شدن موادتون، ولی وقتی که ورزش میدین و همش میزنین میبینین که قشنگ خمیر میشه. بعد اگه دیدین که آب کم داره چند قطره دیگه بهش آب اضافه کنین. حالا باز تو تصویرم بهتون نشون میدم. شما اگه میخواین شیرینیاتون رو فقط با یک طعم ولی با رنگای مختلف درست کنین، نیاز نیست که از همون اول موادتون رو از هم جدا کنین. اول مایعاتتون رو اضافه کنین، خمیرتون رو درست کنین، بعد خمیرتون رو جدا کنین و رنگاتون رو بهش اضافه کنین. واسه شیرینی زعفرونی رو که قاشق چای خوری زعفرون رو توی یه قاشق غذاخوری آب جوش حل میکنم. میریزمش توی مخلوط بادومم و بهش 2 قاشق غذاخوری گلاب اضافه میکنم. برای شیرینی توت سفید فقط نصف قاشق غذاخوری گلاب میریزم. حالا با قاشق یکم پرسش میکنم تا خمیری بشه. بعد که خمیر شد با دست کاملا ورزش میدم تا چسبندگیش از بین بره. برای مواد زعفرونیم هم همینطور. برای طعم میوه 1-2 قطره اسانس خوراکی دلخواهم رو اضافه میکنم. 2-3 قطره هم رنگ خوراکی میریزم داخلش و نصف قاشق غذاخوری آب اضافه میکنم. اینم مثل خمیرهای قبلی پرس میکنم و خوب ورز میدم. اگه خمیرتون مثل من خشک بود چند قطره دیگه بهش آب اضافه کنید. اینطوری که شد خوبه. من میخوام یه مقدار از شیرینیامو با رنگ سبز درست کنم. چون رنگ سبز ندارم با رنگای دیگه سبز در میارم. چند قطره رنگ آبی و قرمز و زرد اضافه میکنم. نصف قاشق آب و 1-2 قطره اسانس میریزم توش و خوب قاطیشون میکنم. اینم یکم خشک به نظر میرسه. چند قطره دیگه آب بهش اضافه میکنم. و در آخر با دست قشنگ ورزش میدم. انقدر ورزش بدین تا این چسبندگی که میبینین به تخته داره کاملا از بین بره. وقتی خمیرمون آماده شد به تیکه های کوچیک تقسیمش میکنیم. خمیر سبزمو میخوام به شکل سیب در بیارم. خلال پستم برای دمش استفاده میکنم.
خمیر صورتی من به شکل توت فرنگی در میارم. اینطوری روی شکر میقلتونمش و بازم از خلال پسته برای دومش استفاده میکنم. توت سفیدم هم همینطور. خمیر زعفرونی عزیزم. یه مقدارش رو به شکل زردالو در میارم و یه مقدارش رو به شکل گلابی. از شیرینیه دلبرمون. خوشمزه و جذاب و درست کنین. فقط بذارینشون یه شب تا صبح بمونن که یکم روشون خوش بشه، بعد نوش جان کنین. مرسی که این ویدیو رو دیدین. برای اینکه از من حمایت کنین لطفاً آرزو تایم رو فالو کنین و لایک و کامنت یادتون نره.